بهشون بگو سوء تفاهم خیلی بزرگی برات پیش اومده. دختری که پسندیدی دکتر رباب نیست، نیایش نیازی. خیلی خوبه، خیلی خوب. خب بعدش چی میشه؟ بابام یه حلقه گل میگیره میندازه گردنم. تو بابامو نمیشناسی، مثل سگ میندازتم بیرون. رباب چی؟ خانواده رباب چی میشن؟ میگن قربان منتظر دستور شما بودیم، هر چی بگین همون میشه. برای جبران اشتباهاتون در کنارتون هستیم و به جای رباب نیایش رو بهتون میدیم. حرفات صد من یغازه. با کاری که این دختر باهم کرده فکر کردی به این راحتی ها میبخشمش و ولش میکنم؟ با دستای خودم میکشمش. یه بلایی سرش میارم که کل عمر یادش نره. خب بعد؟ خب راه حلش چیه؟ فقط یه راه حل داره. همونطور که من یه عمر اذیت میشم، یه عمر عذاب میکشم، همونطوری نیایشم بدبختی میکشه.